امشب در 24 هشدار آلمان به جمهوری اسلامی: تهران با آتش بازی نکنه. همزمان تهران با ادامه سفرهای عباس عراقچی به منطقه به تلاش دیپلماتیک برای متوقف کردن اسرائیل ادامه میده. ثبت شکایت علیه جمهوری اسلامی در دادگاه لاهه در ارتباط با پرونده هواپیمای ساقط شده اوکراینی. تهران 1 سال برای ارائه مدارک و دفاعی وقت داره. و پیشنهاد یک استراتژی تازه در قبال تهران برای دور جدید ریاست جمهوری ترامپ. اندیشکده آوای آزادی میگه فروپاشی جمهوری اسلامی محور سیاست واشنگتن در قبال تهران باشه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. اولاف شولز صدر اعظم آلمان با انتقاد از حملات موشکی اخیر ایران به اسرائیل از جمهوری اسلامی خواسته که به گفته او با آتش بازی نکنه. همزمان وزیر خارجه ایران در دور جدید سفرهای منطقه‌ایش در دیدار با همتای اردنیش خواهان اقدام جمعی کشورهای منطقه برای متوقف کردن اسرائیل و جلوگیری از گسترش دامنه جنگ در منطقه شده. عباس عراقچی گفته کانال‌های تبادل پیام با آمریکا همچنان فعال و تهران در صورت لزوم از این کانال‌ها برای تبادل پیام استفاده میکنه. خبرنگارمون سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ماست. وزیر خارجه ایران سمیرا میگه کانال‌های ارتباطی همچنان برقرار هست. اینور و آنور هم میشنویم که کریدورهای دیگری هم هست از قاهره بگیر تا مسقط. چه میدونیم در مورد این تماس‌های دقیقه 90 پیش از حمله احتمالی اسرائیل؟ همینطور فرداد آقای عراقچی میگه که کانال‌های ارتباطی با ایالات متحده باز هست و جمهوری اسلامی همواره این کانال‌ها رو داشته و هر وقت که لازم ببینه ازشون استفاده میکنه. مشخصاً در این صحبت‌هایی که کرده راجع به این کانال‌هایی که حرف میزده به سفارت سوئیس اشاره کرده و از سفارت سوئیس یاد کرده به عنوان یکی از این کانال‌هایی که جمهوری اسلامی در اختیار داره. ما از سمت ایالات متحده راجع به این صحبت آقای عراقچی چیزی نشنیدیم و در این روزهای اخیر هم صحبتی مقام‌های رسمی وزارت خارجه آمریکا راجع به اینکه با جمهوری اسلامی مستقیم یا غیر مستقیم صحبتی می‌کنند یا نه چیزی نشنیدیم. یکی دیگه از کانال‌هایی که وجود داره بین جمهوری اسلامی و ایالات متحده عمان هست، کشور عمان و مذاکرات غیر مستقیم مسقط که همین چند روز پیش از آقای عراقچی شنیدیم که اون مذاکرات به خاطر تنش‌های فعلی متوقف است. اون مذاکرات به گفته جمهوری اسلامی صرفاً روی مسائل هسته‌ای متمرکز هست، نه مسائل مربوط به تنش‌های فعلی منطقه. آقای عراقچی کاری که کرده اینه که از سمت لبنان آغاز کرده، یک تور منطقه‌ای رو به سوریه رفته، به عربستان سعودی رفته، به عراق رفته، اردن، قطر و امروز ملک عبدالله دوم رو در اردن دیده، به مصر خواهد رفت و به نظر میرسه که با ترکیه هم بخواد سفر خودش رو تمام بکنه. اما مصر فرداد برای ما حائز اهمیت است. همین ابتدای هفته خودمون دوشنبه خبری شنیدیم مبنی بر اینکه رئیس شینبت بعد از هفته‌ها به مصر سفر کرده و با عباس کمال رئیس سرویس‌های اطلاعاتی مصر اونجا دیدار کرده. هرچند خبری که در رابطه با سفر رئیس شینبت آمد مربوط بود به آتش بس بین اسرائیل و حماس در غزه، مربوط بود به تبادل گروگان‌ها و زندانیان فلسطینی و کمتر راجع به تحولات منطقه‌ای صحبت شده بود. به هیچ عنوان راجع به تحولات منطقه نیامده بود. یعنی بحث این بود که اسرائیل و مصر راجع به شرایط فعلی غزه چه خواهند کرد. اما قطعاً سفر آقای عراقچی به اردن و قطعاً دیدارش با ملک عبدالله راجع به تنش‌های منطقه‌ای، راجع به نقشی که آمریکا میتونه در این میان بازی کنه، میانجی باشه بین اسرائیل و جمهوری اسلامی، حتما راجع به این صحبت‌های شده یا نقشی که مصر میتونه ایفا بکنه. ولی نکته مهم در نهایت فرداد این هست که امروز هم سایت خبری آکسیوس یک خبری رو در این رابطه منتشر کرده بود. کمتر از 3 هفته دیگه اینجا انتخابات ایالات متحده است و آقای بلینکن دیپلمات ارشد ایالات متحده مایل هست که یک چیزی، یک میراثی که مرتبط باشه به یک صلح، به یک توافق آتش بس از خودش به جای بگذاره. آقای بلینکن داره با طرفای اسرائیلی، با طرفای اماراتی، مصری صحبت میکنه که شاید یک پلن بی داشته باشن برای بعد از انتخابات ریاست جمهوری و الان چیزی که وجود داره
بحث شرایط بسیار دشوار در شمال غزه است. ایالات متحده میخواد وضعیت حقوق بشر اونجا یکم بهتر بکنه، یک آتش بسی رو بتونه سرانجام دولت بایدن حداقل مقدمش رو فراهم بکنه، چون ما میدونیم که آقای بلینکن بر این باوره که هیچ اتفاقی در رابطه با آتش بس نخواهد افتاد و آتش بسی تا زمانی که بایدن، یعنی تا آخر ژانویه که آقای بایدن رئیس جمهوری ایالات متحده است، آتش بسی نخواهد بود. ولی اینها میخوان که زمینه‌های یک آتش بسی رو فراهم بکنن، یک پلن بی داشته باشن. الان خیلی توجه آمریکا به نظر میاد که معطوف اون هست و معطوف به لبنان هم هست. تحولات تازه در رابطه با لبنان حواس ایالات متحده رو متوجه اونجا هم کرده و اتفاقاتی که در طول 2 هفته برای حزب الله لبنان افتاد هم به نظر میرسه که باعث شده ایالات متحده کمی در ملأ عام کمتر راجع به حزب الله لبنان، راجع به جمهوری اسلامی، راجع به محدود کردن حملات اسرائیل علیه حزب الله یا خودداریش در رابطه با حمله به جمهوری اسلامی، ایالات متحده مطلقاً به شکل رسمی صحبتی نکرده. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگارمون در وزارت خارجه آمریکا از واشنگتن دی سی. کامران متین استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون و شاهین سمیعی کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا هم به ما پیوستن. آقای سمیعی، آیا آنچه داریم می‌بینیم 2 هفته بعد از حمله دوم موشکی جمهوری اسلامی به اسرائیل آرامش پیش از طوفان هست یا تمام این چانه‌زنی‌های دیپلماتیک پشت پرده، چه میخواد از طرف آمریکایی‌ها باشه چه از طرف وزیر خارجه جمهوری اسلامی در کشورهای منطقه، ممکنه که واقعا میزان و حجم واکنش اسرائیل رو کاهش بده؟ با درود به شما جناب فرهزاد گرامی، جناب دکتر متین نازنین و مردم عزیز ایران. ببینید، مسئله‌ای که وجود داره، اسرائیل تصمیم خودش رو گرفته. حتی نقاطی رو هم که میخوان مورد حمله قرار بدن تصمیم گیری کردن. حتی ژنرال‌های اسرائیلی با ژنرال‌های مشغول به کار فعلی در امریکا و یا حتی بازنشسته‌ها در میون گذاشتن و تبادل افکار کردن در این زمینه. فقط هنوز همگی رو قطعی نکردن. پس به نظر من این یک امری است که اتفاق خواهد افتاد و من حتی فکر میکنم که پیش از انتخابات ریاست جمهوری در امریکا باشه. ولی خب آقای نتانیاهو هم دیدیم که به رئیس جمهور امریکا این تعهد رو حداقل داده که به سایت‌های هسته‌ای و انرژی و یا نفتی جمهوری اسلامی حمله نخواهند کرد. اما این دقیقاً اون چیزی است که شما فرمودید، این آرامش پیش از طوفانه. جمهوری اسلامی هم به همین خاطره که به هر دری داره میزنه که بتونه حداقل از اون روند تخریبی این حملات کم بکنه یا حداقل با گفتگو با تمامی کشورهای منطقه بتونه یک حداقل دیدگاهی پیدا بکنه که چه مناطقی رو بیشتر بایستی مورد حفاظت قرار بدن. چون افراد درجه 1 ارتش و سیاست جمهوری اسلامی رو بردن به پناهگاه‌ها، بردن به جاهای امن، ولی در مقابل بقیه مناطق، به ویژه مناطق نظامی که در سراسر کشور پخش شده، هیچ گونه تصمیم گیری نکردن و نمیدونن در حقیقت کجا رو بایستی بیشتر مراقبت بکنن. آقای متین، اگر در دقیقه 90 توسط اسرائیل غافلگیر نشیم، بر اساس همه آنچه که الان به بیرون درس کرده، به نظر میرسه که اهداف اسرائیل اهداف نظامی خواهد بود، هسته‌ای و انرژی شامل اونها نیست. حالا سوال بزرگ اینه که اگر این اهداف رو کوچک بزنن، نقاطی رو بزنن که جمهوری اسلامی بتونه با سیلی صورتش رو سرخ نگه داره، اونطوری که بعضی دیپلمات‌ها دارن میگن شاید ایران واکنش نشون نده. اما سوال بزرگتر این هستش که آیا اگر حجم این حملات گسترده باشه، یعنی میزان خرابی‌ها و تلفات احتمالیش بالا باشه، آیا همچنان جمهوری اسلامی میتونه ساکت بشینه یا شاهد سومین حمله ایران به اسرائیل هم خواهیم شد؟ بله، من فکر میکنم امکان این غافلگیری که شما بهش اشاره کردید کاملا هست و حتی بالا هم هست، چون علیرغم اینکه این گزارش‌هایی که اشاره میکنن که گویا اسرائیل گفته با آمریکا که به تاسیسات نفتی و هسته‌ای حمله نمیکنه، ولی در این حال همه این گزارش‌ها هم میگن که همزمان اسرائیل از دادن جزئیات اهدافش به آمریکا خودداری کرده. اسرائیل گفته که در نهایت اونا بر اساس منافع ملیشون تصمیم میگیرن و حتی گفتن که این مطالبی که اطلاعاتی که با آمریکا در واقع قسمت کردن ممکن است در لحظه آخر تغییر بکنه و دلایلی هم برای این کار وجود داره. شما اگر از یک دیدگاه استراتژیک تر از اسرائیل به مسئله نگاه بکنید، آقای نتانیاهو به احتمال زیاد ترجیح میده آقای ترامپ سر کار بیاد، ترامپی که
تهدیدات و برنامه‌های سوء قصد جمهوری اسلامی علیهش افشا شده و قطعاً در صورت پیروزی میتونه مواضع بسیار سخت‌تری از علیه جمهوری اسلامی اتخاذ بکنه. در نتیجه پیروزی آقای ترامپ ممکنه بخشی از بازی آقای نتانیاهو باشه و این پیروزی ممکنه تسهیل بشه اگر در واقع اسرائیل حمله به ایران بکنه که جواب ایران چنان باشه که آمریکا یعنی دولت بایدن مجبور بشن همکاری بکنن، چون اگر نکنن در واقع به نفع ترامپ در انتخابات تموم میشه، اگر هم بکنن که فبها به نفع اسرائیل هست. به این دلیل من فکر میکنم این امکان وجود داره. در این حال من فکر میکنم که با توجه به اینکه هدف جمهوری اسلامی از حمله دومش به زعم خودشون در واقع احیای بازدارندگی جمهوری اسلامی بود علیه اسرائیل، بعید هست که اگر یک حمله نظامی حتی در ابعاد نسبتا کوچکی هم صورت بگیره جمهوری اسلامی بتونه که جواب نده. اگر حمله فقط مثلا فرض بکنید سایبری باشه، به تاسیسات مثلا ارتباطاتی ایران حمله بکنن، انفجاری رخ نده، کسی کشته نشه، اون موقع شاید اونا بتونن به قول شما صورتشون رو با سیل سر کنن و جوابی ندن. ولی به نظر نمیرسه واقعا اسرائیل بخواد که حمله انجام بده که درش صدمات جدی به اهدافی در جمهوری اسلامی حالا چه نظامی چه اقتصادی و هسته‌ای وارد نشه. آقای سمی، 3 هفته تا انتخابات آمریکا باقی مونده، میشه حدس زد که اگر واقعا درگیری بسیار گسترده باشه، خواسته یا ناخواسته میتونه بالاخره روی انتخابات آمریکا تأثیر بذاره. چقدر فکر میکنید که ممکن هست اسرائیلی ها تا خود روز انتخابات دست کم تحمل بکنن که نتیجه مستقیمی نذارن روی انتخابات و بعد آزادی عمل بیشتری هم داشته باشه؟ ببینید این نکته جالبیه که شما اشاره می‌فرمایید، اما مسئله‌ای که وجود داره این هست که حمله اسرائیل نمیخوان اونقدر صبر بکنن که مسئله به دست فراموشی سپرده بشه، یا حداقل این شبهه پیش بیاد که اسرائیل توانایی تصمیم گیری برای مقابله با جمهوری اسلامی را از دست داده. اما از طرف دیگر هم اسرائیل میخواد که از موقعیت‌های جوی و آب و هوایی که الان بهتر هست تا 1-2 ماه آینده یا 3 هفته آینده یا 5 هفته آینده بتونه استفاده بکنه برای اون اهدافی که داره. به همین خاطر هست که من فکر میکنم اون جوری که اسرائیلی ها هم اعلام کردن تا حداقل تا الان به این باور باشند که میخوان این حملهشون رو انجام بدن قبل از اینی که انتخابات ریاست جمهوری امریکا برگزار بشه. چرا؟ یک دلیل عمده دیگرش هم این هست که فرای اینکه کدام یک از این افراد انتخاب بشن در امریکا، 1-2 ماه و نیم دیگری هم ادامه پیدا خواهد کرد تا اون فرد رئیس جمهور امریکا بشه. باز اون یه مقداری مستلزم زمانی خواهد شد که ممکنه اسرائیل نخواد صرف بکنه. اما این احتمال هم وجود داره که اسرائیل بخواد اون چه که در الان در شمال و با لبنان و با حزب الله آغاز کرده رو به سرانجامی برسونه، برای اینکه پیش خودش حساب میکنه جمهوری اسلامی که جایی نمیره همونجا نشسته، پس ما میتونیم یه مقداری زمان حملمون رو عقب‌تر ببریم و ضمناً اینجوری یه مقداری هم جمهوری اسلامی و سران حکومتی رو در تشویش این نگه میدارن که اسرائیل چه زمانی حمله خواهد کرد، به کجا حمله خواهد کرد و ابعاد اون حمله چه خواهد بود. آقای متین، یک نکته که شاید کمتر بهش در این روزها پرداخته شده طبیعتاً کشورهای منطقه هستن، به خصوص کشورهای حاشیه خلیج فارس که میدونیم از یک طرف خیلی از اونها دل چندان خوشی از جمهوری اسلامی ندارن، اما از طرف دیگر هم نگرانن که افزایش آتش جنگ در منطقه میتونه گریبان اونها رو هم بگیره. بله دقیقاً، و گزارشات زیادی وجود داشته که گویا جمهوری اسلامی گفته اگر تاسیسات نفتیش مورد حمله قرار بگیره، تاسیسات نفتی کشورهای همپیمان عرب ایالات متحده رو، یعنی به طور مشخص عربستان و امارات رو مورد هدف قرار خواهد داد. حالا این واقعا چقدر جدی هست، به خصوص در صورتی که حمله به اصطلاح پیش بینی شده اسرائیل از طریق هوا آسمان این کشورها انجام نگیره. در این حال خب این کشورها پیمانهای دفاعی خودشون رو دارن و تضمینهای امنیتی خاصی از ایالات متحده دارن که در نتیجه ریسک در واقع حمله جمهوری اسلامی به اونها رو حتی بالاتر هم میبره، چون اون موقع ایالات متحده نه تنها تعهدش در دفاع از اسرائیل رو در واقع عملیاتی میکنه، این تعهد رو در مورد اونها هم در مورد اونها هم ممکنه عملیاتی بکنه که خب
در واقع نتیجه معکوسی میده برای جمهوری اسلامی که در واقع تلاش میکنه حملات احتمالی اسرائیل رو کمتر بکنه. ضمن اینکه من در رابطه با انتخابات ایالات متحده اتفاقا معتقدم که اسرائیل نمیخواد که بدون تاثیر باشه روی این انتخابات و قطعا حملش رو طوری تنظیم خواهد کرد که اتفاقا تاثیر بگذاره. حالا اینکه اونها واقعا تشخیصشون اینه که ترامپ بهتر هست براشون یا بایدن، این چیزی است که ما فقط میتونیم حدس بزنیم، ولی منطق حکم میکنه که در دوران انتخابات و در واقع دوران انتقالی که آقای سمیع هم اشاره کردن، اتفاقا آزادی عمل اسرائیل در رابطه با ایالات متحده بیشتر هست و کل این در واقع معادلات حتی بیشتر هم تغییر میکنه اگر ما این فرض رو که تاکنون خیلی از ناظرین معتقد بودن که ایالات متحده مخالف گسترش جنگ هست رو در واقع زیر سوال ببریم، به این معنا که چه بسا ایالات متحده علیرغم اظهارات علنی مقامات آمریکایی در مورد فرض بکنید آتش بس در غزه یا در واقع رقیق کردن حملات اسرائیل به لبنان، اتفاقا ممکن هست که به این نتیجه رسیده باشه که اسرائیل هم توانایی و هم اراده و هم انگیزه برای در واقع یک ضربه جدی به نفوذ منطقه جمهوری اسلامی رو داره. ایالات متحده ممکن هست در اظهارات علنی بگن که مخالفن، ولی در خفا ممکن هست حتی تشویقشون بکنن. ما میدونیم همین چند روز پیش سیستم‌های ضد موشکی تاد آمریکا که بسیار بسیار پیشرفته هستند در خاک اسرائیل مستقر شدن، پرسنل آمریکایی اونها رو اداره خواهند کرد. این به نظر من نشان از در واقع اراده یا خواست یک کشوری نمیده که به شدت مخالف در واقع عملیات نظامی اسرائیل علیه ایران یا همپیمانان ایران باشه و اگر این فرض رو درست بگیریم خب قاعدتاً باید انتظار یک حمله وسیع‌تر و جدی‌تری از سوی اسرائیل علیه ایران رو داشت. هفته‌های فوق‌العاده حساس و سرنوشت‌سازی. ممنونم از هر دو شما آقایون. کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون و شاهین سمیع، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. گروه هماهنگی و پاسخگویی برای سرنگونی پرواز PS 752 شکایتش رو از جمهوری اسلامی به دیوان بین‌المللی دادگستری در لاهه ارائه کردند. این گروه متشکل از 4 کشور اوکراین، کانادا، بریتانیا و سوئد بعد از به نتیجه نرسیدن مذاکرات با تهران این شکایت رو تنظیم کردند. جمهوری اسلامی حالا 1 سال فرصت داره تا مدارک و دفاعیاتش رو به دادگاه ارائه کنه. همکارم مهسا مرتضوی از تورنتو با ماست. مهسا، چه بیشتر می‌دونیم در مورد این شکوایی؟ فرداد میشه گفت تمامی مراحل مربوط به ارسال کردن این شکوایه و ارائه مدارک به دیوان بین‌المللی دادگستری در لاهه انجام شده. اگر یک مروری بخوایم داشته باشیم، در 6 ژانویه سال 2022 یعنی 2 روز مانده به دومین سالگرد سرنگونی پرواز PS 752 طی یک بیانیه مشترکی 4 کشور درگیر اوکراین، سوئد، انگلیس و کانادا اعلام کردند که در مذاکرات با جمهوری اسلامی نتیجه حاصل نخواهد شد و بعد از این از مراجع قانونی این روند رو پیگیری خواهند کرد. در 28 دسامبر یعنی 11 ماه بعد از اون خواستند از جمهوری اسلامی که بر اساس معاهده 1971 مونترال اعلام بکنه و مدارک خودش رو ارائه بکنه نسبت به اینکه آیا امنیت جان مسافران رو رعایت کرده یا نه. بعد از اون در تاریخ 4 جولای همین شکایتی که در موردش صحبت می‌کنیم در دیوان بین‌المللی دادگستری در لاهه ثبت شد. 2 و 3 اکتبر یعنی حدود 1 سال و 2 هفته پیش در همین دادگاه طی یک ملاقاتی نمایندگان 4 کشور و جمهوری اسلامی ملاقات کردن و باز هم نتونستن به نتیجه برسن. در نهایت 16 اکتبر سال گذشته بود که دیوان بین‌المللی دادگستری در لاهه مهلت 1 ساله‌ای رو تعیین کرد تا 4 کشور درگیر بتونن شکوایه و مدارک خودشون رو تنظیم بکنن و تسلیم بکنن که این اتفاق امروز چهارشنبه 16 اکتبر افتاد و بعد از این باید انتظار این رو داشته باشیم که طی مدت 1 سال جمهوری اسلامی هر مدرکی که داره برای دفاع کردن از خودش و پاسخگو بودن در مورد این پرونده بخواد ارائه بکنه. کار دیگری که ممکن هست جمهوری اسلامی بکنه اینه که صلاحیت این دادگاه رو زیر سوال ببره، کاری که به نظر میاد که ممکن هست انجام بده چون میتونه روند این دادرسی رو پیچیده‌تر و طولانی‌تر بکنه. در مصاحبه‌ای که داشتم حدود 1 ساعت پیش با حامد اسماعیلیون عضو هیئت مدیره انجمن دادخواهی پرواز PS 752 از او پرسیدم این کار چقدر محتمل خواهد بود. ببینیم با هم.
جمهوری اسلامی بارها از دیوان بین‌المللی دادگستری استفاده کرده. در سال 1988 که هواپیمای ایرباس هم در واقع توسط آمریکایی‌ها مورد اصابت قرار گرفت، این کارو کرد بدون اینکه این مراحل رو طی کنه. در نتیجه دادگاه دعوای اونها رو نپذیرفت و دولت هاشمی رفسنجانی در خارج از دادگاه اومدن و با آمریکا کنار اومدن. این مرحله اصلا متفاوته، برای اینکه خودش در این دادگاه شرکت کرده، فکر میکنم وکیل هم گرفتند و خب باید پاسخگو باشند. در پرونده‌های مختلفی که جمهوری اسلامی داره در مورد سرنگونی پرواز PS 752 دیوان بین‌المللی کیفری، دیوان بین‌المللی دادگستری و سازمان هوانوردی بین‌المللی غیر نظامی، همه تا یه مرحله پیش رفتن. کدوم الان جلوتر از مابقی هست؟ به نظر میاد الان دیوان بین‌المللی دادگستری و البته ایکائو، چون در ایکائو هم همین مراحل طی شد. صلاحیت شورای ایکائو رو زیر سوال بردند و بعد شورای ایکائو قرار ظرف چند ماه گذشته رأی بده. اگر اونجا هم جمهوری اسلامی شکست بخوره که ما فکر می‌کنیم شکست بخوره، یک پرونده دیگه باز هم در همین دیوان بین‌المللی دادگستری باز خواهد شد. یکی بر اساس کنوانسیون شیکاگو، یکی بر اساس کنوانسیون مونترال که کنوانسیون مونترال که الان مطرح است بحث عمدی زدن هواپیما رو مطرح می‌کنه. و در نهایت انتظار خانواده‌ها از روند پیگیری این پرونده در تمامی دادگاه‌هایی که در جریان هست چیه؟ انتظار انجمن خانواده‌ها در درجه اول حقیقت و عدالت هست. حقایقی از شب 18 دی ماه آشکار بشه. اونها باید پاسخ بدن که چرا آسمان ایران رو باز گذاشتن، چرا دست کم 2 موشک به هواپیما شلیک کردن و تمام سوالاتی که روی میز هست باید پاسخ بدن. مهسا، خود آقای اسماعیلیون هم کوتاه اشاره کرد در مورد روند قانونیش و که حتی جمهوری اسلامی وکیل گرفته و برخلاف دیوان بین‌المللی کیفری که جمهوری اسلامی جزء اعضاش نیست، در این دیوان بین‌المللی دادگستری اتفاقا یکی از اعضا هست و چاره‌ای جز مشارکت در روند قضاییش نداره. درسته فردا، همونطور که در مصاحبه هم شنیدیم حامد اسماعیلیون هم تاکید کرد که چاره‌ای جز پاسخگو بودن نداره. اما با توجه به به استناد به گذشته که سعی میکنه جمهوری اسلامی روند کارها رو طولانی‌تر بکنه و پیچیده‌تر بکنه، انتظار این میره که بخواد صلاحیت این دادگاه رو زیر سوال ببره، کاری که ناقض عملکرد خود جمهوری اسلامی هم هست. چون بارها دیدیم حتی در مورد همین پرونده سرنگونی پرواز PS 752 هم به دیوان بین‌المللی دادگستری شکایتی رو ارائه کرده در مورد سرنگونی پروازی که در واقع بر فراز خلیج فارس هم سرنگون شده بود. به همین دادگاه شکایت کرده بود و در نهایت خارج از این دادگاه همونطور که حامد اسماعیلیون هم توضیح داده بود به نتیجه رسیدن. فرداد ممنونم از تو. مهسا مرتضوی، خبرنگارمون در تورنتو کانادا. اردشیر زارزاده، مدیر مرکز بین‌المللی حقوق بشر از تورنتو کانادا با ماست. آقای زارزاده، این یک پرونده طبیعتاً مدنی خواهد بود در دیوان بین‌المللی دادگستری. جمهوری اسلامی هم چاره‌ای جز فرستادن دفاعیه نداره، حتی اگر بخواد قلمروی دادگاه رو زیر سوال ببره. چقدر به نظرتون شانس کشورهای شاکی بالا هست؟ به نظر میرسه که خب الان پرونده بعد از حدود 1 سال وارد بخش جدی‌ترش شده، چون در 1 سال گذشته خب قاضی به طرفین وقت داده بود. 1 سال 4 تا کشور تموم شد و خب لوایح خودشون رو، مستندات خودشون رو برای بخش اول ارائه دادن. الان جمهوری اسلامی 1 سال وقت داره که پاسخ بده و خب قطعاً سعی خواهد کرد که مشروعیت دادگاه رو زیر سوال ببره و اخلال به وجود بیاره در روند دادگاه. ولی باز هم با توجه به اینکه 4 تا کشور مستندات و تحقیقاتی رو انجام دادن، مستنداتی رو به دادگاه ارائه دادن، خب طبیعتاً برگه برنده با این 4 تا کشور هست در این دعوی. ولی خب مسئله اینه که همونطور که اشاره شد، یک چالش اساسی را در مورد مشروعیت دیوان بین‌المللی دادگستری وجود خواهد داشت و یکی همین که جمهوری اسلامی خب طبیعتاً در برابر این مستندات همچنان پافشاری خواهد کرد به اینکه خودش از قبل پذیرفته که یک چنین اتفاقی نباید میافتاده. آقای زارزاده، در مورد قلمرو دادگاه چه بهانه‌ای میتونن بیارن؟ من داشتم این عرض میکردم که روی مسئله فنی بودن یا اشتباه بیشتر جمهوری اسلامی تکیه خواهد کرد. سوالتون رو دوباره بفرمایید. حتی
عرضم این بودش که از نظر قلمرویی چه بهانه جمهوری اسلامی میتونه داشته باشه که بخواد بگه که دیوان دادگستری بین‌المللی قلمرو قضایی نداره، حتی اگر بخواد بگه که خب خطای انسانی بوده، به هر حال همچنان دادگاه در یک دعوای بین دو ولی میتونه نقش بازی کنه دیگه. درسته، ما با جمهوری اسلامی طرفیم. جمهوری اسلامی همیشه دلایل خودش رو داره. خب همیشه این دلایل قانونمند نیست، همیشه در چارچوب نظم بین‌الملل یا قوانین بین‌الملل نیست. این کاملا مشخصه و ما هم از طرف جمهوری اسلامی صحبت نمی‌کنیم، ولی مسئله اینه که همواره جمهوری اسلامی تاکید کرده که این یه مسئله فنی بوده، عمدی نبوده و براش هم خب همیشه داره توجیه میکنه. از طرف دیگه ما همچنان تاکید داریم که این کاملا عمدی بوده، با برنامه‌ریزی بوده که خب الان جای بحثش نیست، راجبش بارها صحبت شده، مستنداتش هست و در دادگاه عالی اونتاریوی کانادا هم حکم صادر شده که این اصلا یک اقدامی تروریستی بوده. البته من پرونده‌ای که 4 تا دولت به دیوان لایحه دادن رو یک ضعفی درش میبینم که بهش در مورد این که دادگاهی در کانادا حکم داده که تروریستی است اشاره نشده. یعنی اگر از این موضوع با این پرونده برخورد میشد خیلی بهتر بود، چون بیشتر این پرونده تلاشش بر این هست که بگه که جمهوری اسلامی شفاف نیست، باید پاسخگو باشه، باید خسارت رو به خانواده ها پرداخت بکنه و اقداماتی انجام بده که خب طبیعتا تکرار نشه، که در چارچوب قوانین هوانوردی البته قابل قبول و پذیرفتنی هست، ولی در چارچوب مطالبات بسیاری از خانواده ها به نظر من نمی گنجه، چون مطالبات خانواده ها برای عدالت خیلی فراتر از این چیزی که من در این پرونده که در لایحه مطرح شده می بینم. ممنونم از شما اردشیر زارزاده، مدیر مرکز بین‌المللی حقوق بشر از تورنتو کانادا. اندیشکده آوای آزادی مستقر در کالیفرنیا استراتژی تازه‌ای را برای دور دوم ریاست جمهوری ترامپ در قبال جمهوری اسلامی پیشنهاد کرده که در اون هدف اصلی کاخ سفید باید فروپاشی حکومت ایران باشه. در این سند راهبردی آمده که ترامپ در دور تازه ریاست جمهوریش با استفاده از فشارهای اقتصادی، سیاسی و نظامی به دنبال ایجاد تنش‌های داخلی درون جمهوری اسلامی و انزوای جهانی اون باشه. 6 سیاست کلیدی که در این سند برای ریاست جمهوری ترامپ تعریف شده شامل فشار حداکثری، پاسخگو کردن تهران برای اقدامات گروه‌های نیابتیش و تقویت نیروهای آمریکایی در منطقه است. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی و دبیرکل اندیشکده آوای آزادی از اورنج کانتی کالیفرنیا به ما پیوسته. آقای کیان، چقدر فکر می‌کنید اصلا این پیشنهاد راهبردی شما در دولت احتمالی ترامپ گوش شنوا خواهد داشت؟ بینندگان بسیار محترم، این مرسوم هستش که اتاقهای فکر و کسانی که در کار سیاست خارجی و امنیت ملی و امنیت بین‌الملل فعالیت میکنند درست قبل از انتخابات آمریکا پیشنهادات سیاستگذاری خودشون رو به رئیس جمهور بعدی تقدیم بکنن. بیشتر این نوع پیشنهادات در قالب غیر حزبی تهیه میشه، برای که فرقی نمیکنه اون پیشنهادات بایستی مطابق منافع ملی آمریکا باشه در درجه اول، ولی ظرافت‌هایی درش هست که بایستی بهش توجه بشه. مثلا کسانی که این طرح رو تهیه کردن همون کسانی هستند که طرح دوره اول ریاست جمهوری آقای ترامپ رو در قبال سیاستگذاری در ارتباط با جمهوری اسلامی در ایران تهیه کردن. خب من خودم این مسئولیت رو در اونجا داشتم و فرمانی که به دولت انتقالی رسیده بود این بود که در روز اول، یعنی روز اولی که آقای ترامپ کارش رو شروع کردن، بایستی این طرح نوشته بشه، یعنی اقدام اجرایی، فرمان اجرایی در ارتباط با جمهوری اسلامی، که من از که از افسران ارشد حاضر آقای ازرا کوهن خواستم که این رو تهیه بکنن که نوشته شد. این طرح توسط همون اشخاصی که اون طرح اولی رو نوشتن با توجه به ظرفیت و با توجه به اخلاق و روحیه آقای ترامپ نوشته شده، برای اینکه امروز می‌بینیم که احتمال اینکه اگر امروز انتخابات برگزار می‌شد آقای ترامپ برنده این انتخابات بود. ولی باید توجه کنیم که بسیاری از اوقات پیشنهاداتی نظیر این
که از طرف کسانی که حرفه‌ای هستند در کار و فقط علاقمند به امور سیاسی نیستند، تجربه این کار رو دارند، نوشته میشه تحت توجه قرار میگیره، مورد توجه هر دو حزب قرار میگیره. و گفتم اون چیزی که این گزارش رو متمایز میکنه آشنایی به ظرفیت دولت و محدوده کارهایی است که میتونه انجام بده. ولی همونطور که شما تکرار کردید تا فرزاد، به طور کلی 6 اقدام اصلی که فروپاشی کامل جمهوری اسلامی در هدف این گزارش قرار گرفته. واسه این اضافه کنم که این گزارش ماه ژوئیه آماده شده بود و اندیشکده آوای آزادی قصد تبلیغ یا انتشار این گزارش رو اصلا نداشت. ولی اتفاقاتی افتاده و انقدر اوضاع شلوغ و بی‌بند و بار هست که لازم شد که این گزارش رو منتشر بکنیم. در این حال حین صحبت شما داریم تصاویر زنده می‌بینیم از ویلیامزپورت در پنسیلوانیا، جایی که جی دی ونس معاون آقای ترامپ هم داره صحبت میکنه. آقای کیان، میدونیم که هم او و هم خود آقای ترامپ در بسیاری از زمینه‌های سیاست خارجی اتفاقا رویکرد غیر مداخله جویانه‌ای دارن، چیزی که بسیاری از جمهوری خواهان سنتی که گمان میکنم شما هم احتمالاً بخشی از اونها باشید میدونم انتقاد دارن برش. چقدر فکر میکنید که یک دولت درونگرا مثل دولت آقای ترامپ ممکن هستش که دست به اقدامی این چنین افراطی یا مهم بزنه که عملاً تغییر رژیم در یک کشور خاورمیانه است؟ سوال بسیار خوبیه، برای اینکه ما در اول این گزارش هم توضیح دادیم که بسیاری از سیاستگذاری‌های تاریخی که ابهامی درش وجود داشته بسیار موفق بوده. چرا؟ چون اصولا در کار برنامه‌ریزی راهبردی احتیاجی به این نیست که همه جزئیات گفته بشه و وقتی که همه جزئیات گفته میشه که همه جوانب مثلا وجهه عمومی سیاستگذاری هم درش منظور بشه، اون وقت میبینیم که زیاد موفق نخواهد. مثلا سیاستگذاری آقای بایدن که مرتب بشینیم مذاکره کنیم، همه چیز رو صحبت بکنیم. آقای ترامپ مدل مذاکره خودش رو داره و این طرح با توجه به روحیه او نوشته شده. البته دلیل نمیشه که حزب دیگه نتونه ازش استفاده کنه و میگم تفاوتش اینه که در این گزارش چیزی که متفاوت میکنه این گزارش رو از بقیه گزارش اینه که طوری نوشته شده که این ابهام که آقای ترامپ و تیم او به احتمال بسیار زیادی ازش استفاده خواهند کرد، همینه که طرف مقابل رو مرتب در حالت غافلگیرانه و در حالت تعجب و در حالت اینکه نه ما اینطوری فکر نمی کردیم که اینطوری شد قرار میده. و این تضاد که درش وجود داره تضاد مثلا وقتی آقای ترامپ میگه ما قصد این رو نداریم که براندازی بکنیم، دلیل نمیشه که عملش با اون کار تطبیق داشته باشه. کمان که دیدیم در سیاست گذاری ایشان این صحبت رو میکنه ولی سیاستاش درست در جهت فروپاشی هستش. بنابراین این مشکله برای کسانی که حرفه‌ای در کار دست ندارن و فقط علاقمند هستن، این رو به عنوان تضاد میبینن. میگن بله آقای ترامپ قرار بیاد معامله بکنه با جمهوری اسلامی، ولی توجه کنن که آقای ترامپ چطور معامله میکنه. یعنی معامله برای آقای ترامپ یعنی بردن. آقای ترامپ آقای کیان فرض کنیم، ببخشید حرفتون رو قطع می‌کنیم، فرض کنیم فردا آقای ترامپ پیروز انتخابات شد، مشاور امنیت ملیش از کاخ سفید به شما زنگ زد، یا اصلا خود آقای ترامپ زنگ زد گفت سلام بیژن، خیلی خب من این مقاله شما رو خوندم، موافقم، جمهوری اسلامی رو باید براندازیش رو انجام بدیم، نابودش بکنیم، اما فرداش چه برنامه‌ای واسه فرداش داریم؟ در خلأ جمهوری اسلامی چه آلترناتیوی وجود داره؟ ببینید، خلأ جمهوری اسلامی آلترناتیوش در خود ایران و با کمک از خارج قابل انجام به هیچ عنوان. من میتونم این رو شما اطمینان بدم، نه از طرف آقای ترامپ، ولی از به عنوان کسی که ناظر نزدیک به این وقایع هست، هیچ نگرانی برای اینکه چطور مملکت اداره بشه نیست. امروز ما شخصیتی به اسم شاهزاده رضا پهلوی رو داریم که ایشان پرچمدار تغییره، جهت رو تعیین میکنه، قرار نیست کار عملی انجام بده یا انتظاری از ایشون، ولی سیستم قرار میگیره در جایی که کسانی که بایستی بیان مملکت رو همونطور که وظیفه‌شون هست در جهت خواسته های مردم ایران اداره بکنن اتفاق خواهد افتاد.
یعنی به نظر من این مشکل میتونه یه مشکل ساختگی و یک هراسی باشه که به نظر من وجود نداره. هیچ نگرانی در این که روزی که جمهوری اسلامی در قدرت نباشد به عنوان یک نهاد مملکت چطور اداره خواهد شد. شاهزاده رضا پهلوی هم راجع بهش صحبت کردن و به باور من عملیه و نگرانی وجود نداره. این رو اگه بزرگش بکنیم تبدیل میشه به یک بحثی که میگوییم پس اگر جمهوری اسلامی برود چون آلترناتیوی وجود ندارد اوضاع به هم میریزد، بنابراین جمهوری اسلامی بماند. ما مخالف این فکر هستیم و مخالف حتی اشاعه این سوال هستیم، برای که این سوال مرتب تکرار میشه ولی وقتی رو جوابی راجبش داده نشه به این نتیجه میرسه که پس جمهوری اسلامی بماند بهتر است. نه، به نظر ما جمهوری اسلامی نیت خیر و رفتار دموکراتیک مهم هست، اما ظرفیت‌های زیرساختی هم مهمه دیگه، نه؟ یعنی اگر اونها وجود نداشته باشه شما میگید هیچ نگرانی وجود نداره، ولی میدونیم که خب خیلی‌ها نگرانن، حتی نه فقط در داخل ایران، کشورهای منطقه خود ایالات متحده هم میخواد بدونه که فردای جمهوری اسلامی با چه کسی باید طرف باشه. فکر نمی‌کنید که ساختن اون زیرساخت‌ها هم بسیار مهم هست؟ اشاره شما رو به منابع زیرساخت‌ها متوجه نمیشم. در چه شرایطی این منابع مورد خطر قرار میگیره؟ ببینید مثلا کار تشکیلاتی همین شاهزاده رضا پهلوی رو میفرمایید، خب حرفای بسیار دموکراتیکی میزنه، بسیاری رو به او علاقه دارن، به خصوص به خاطر تجربه خوبی که بسیاری از ایرانیان در دوران زمامداری پدرش داشتن. اما چقدر کار تشکیلاتی الان خود شاهزاده رضا پهلوی داره انجام میده؟ واقعا به جز مثلا تشکیلات مجاهدین کدام اپوزیسیون منسجمی داریم که کار تشکیلاتی انجام بده؟ تشکیلات مجاهدین بسیار منفوره، بنابراین اصلا صحبت کردن راجبش به نظر من به جایی نمیرسونه. در ارتباط با اینکه فعالیت شاهزاده رضا پهلوی چه باشد، به هیچ عنوان انتظار عملیاتی از شخص ایشان نمیره. گروه‌هایی که حاضر به خدمت هستند، تجربه دارن، میگم این خیلی مطلب مهمیه، فقط علاقه سیاسی کافی نیست، بس تجربه داشته باشن. مثل این که مثلا یک جایی یک دستگاهی خراب شده، برای تعمیرش فقط کسانی که از اون دستگاه استفاده میکردن نمیتونن کمک کنن، کسانی که به تعمیر اون دستگاه آشنا هستن و میتونن درستش بکنن باسی به میدان بیان، وظیفه ملیشون رو انجام بدن. تعدادشون هم کم نیست و بیشترین اونها آقای فرزاد و بینندگان بسیار محترم در داخل ایران هستند. یعنی به هیچ عنوان کمبودی از این نظر از دید من که آنچه که لازمه برای اداره مملکت در داخل مملکت فراهم هست و که کمکی از خارج هم بخوان که مسلما کسانی که تجربه دارن به منابع وظیفه ملی وظیفه‌شون انجام خواهند داد. بنابراین نه، ما میتونیم، ممنونم از شما، نگاهمون اینطور باشه که واقعیت چه میشود که ما چطور باهاش برخورد کنیم. به نظر من هیچ مشکلی وجود نداره و اون خلایی که شما ابراز نگرانی میکنید راجع بهش وجود نخواهد داشت. ممنونم از شما. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی و دبیرکل اندیشکده آوای آزادی از اورنج کانتی کالیفرنیا. سلام با شما. در پی انتشار اخباری مبنی بر کشته شدن شهروندان افغانستانی در مرز سراوان، نماینده ویژه رئیس جمهوری در امور افغانستانی موضوع را تکذیب کرده. حسن کاظمی قمی تاکید کرده جمهوری اسلامی مصمم به بازگرداندن پناهجویان غیرمجاز و برخورد با ورود غیرقانونی اونها در مرز. بر اساس خبرهای رسیده به ایران اینترنشنال، شماری از پناهجویان از افغانستان که روز یکشنبه قصد ورود به ایران رو داشتن، در منطقه کلگان سراوان به دلیل انفجار مین کشته و زخمی شدند. همکارم شاهد علوی از استودیوی ما در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. شاید این گزارش‌هایی که درباره این واقعه منتشر شده خیلی اطلاعات دقیقی به ما نمیده. چه میدونیم چه اتفاقی واقعا افتاده؟ فرداد، واقعا اطلاعات درست و روشنی وجود نداره، به خاطر اینکه اتفاق در منطقه‌ای افتاده که دسترسی بهش بسیار محدوده. در یک طرف جمهوری اسلامی هست که متاسفانه اطلاع رسانی‌هاش به خاطر سابقه بدی که در این حوزه‌ها داره خیلی قابل اتکا نیست. اینکه اساساً انکار کردن هر شیوه، هر نوع از عذرخواهی می‌کنم، انکار کردن هر حمله ای رو، در واقع متشکرم، انکار کردن اساساً تیراندازی شده باشه و گفتن ممکنه انفجار بوده باشه. از اون طرف
به طور قطع تصاویری که اومده نشون میده اونجا اتفاقی افتاده، کسانی زخمی شدن، کسانی جونشون رو از دست دادن. حالوش گفته منابعش تایید کردن، خبرگزاری که برای منطقه بلوچستان فعال هست، خبراش هم خیلی قابل اتکا هست، گفته منابعی بهش گفتن کشته ها زیاده. از اون طرف افغانستانی هم طالبانه که اون هم به اندازه جمهوری اسلامی اطلاع رسانش نامعتبره، در جای گفته زیاد کشته شدن. اما هنوز نمیتونیم بگیم که آیا این یک کمین سازمانی یافته بوده برای کشتن کسانی پناهجو یا مهاجری که میخواستند از خاک افغانستان وارد خاک ایران بشن یا نه. اونچه که به طور قطع میشه گفت اینه که در یک اتفاق که یک طرفش مسلحانه بوده که شماری از پناهجویان زخمی شدن و تعداد نامعلومی جونشون از دست دادن. منتها به خاطر بی‌اعتمادی به دو طرف داستان نمیشه واقعا گفت که فعلا دست کم تا این لحظه که شما صحبت میکنم من این اطلاعاتو ندارم بتونم تایید بکنم مشخصاً چه اتفاقی رخ داده. حتما خودت هم رصد کردی شاید این روزها به احساسات و رفتارهای ضد مهاجر، ضد افغانستانی، ضد پناهجو در به خصوص شبکه‌های اجتماعی فقط هم از تریبون‌های حکومتی نه، از خیلی از کاربران عادی، حتی بعضی از مخالفان جمهوری اسلامی هم زیاد شنیده میشه. چطور میشه دید ریشه این رفتارها رو؟ خب به نظر میرسه که یک بخش از داستان برمیگرده به اون ناآگاهی فرهنگی که نزد برخی وجود داره، این که هر دیگری که من گمان میکنم از من از دید اون فردی که این نگاه رو داره پایین تر هست، این دیگری شایسته تخفیف و تحقیر و انکاره. یعنی همون آدمی که در شبکه‌های اجتماعی خطاب به افغانستانی احیانا یا عراقی یا شهروندان مثلا احیانا سیاه‌پوست دیدگاه نامناسبی داره، وقتی به یک اروپایی میرسه دیدگاهش فرق میکنه. بخشش این هست. منتها بخش عمده‌ترش به نظر من این هست که ما در ایران دچار دشواری‌های بسیار جدی اقتصادی هستیم، حکمرانی نامناسب هستیم و مردم احساس عدم امنیت میکنن. در شرایطی که عدم امنیت احساسش وجود داره در حوزه اقتصاد، در حوزه سیاست، در حوزه فرهنگ، در حوزه امنیت عمومی و در واقع نهادهای واسطه‌ای وجود ندارن که کمک بکنن به مردم برای مواجهه با این وضعیت، حکومت سوء استفاده میکنه، یک دشمن فرضی درست میکنه که این دشمن فرضی باعث این وضعیته. اگر وضع مسکن بده، افغانستانی‌ها اومدن وضع مسکن بد شده. اگر در واقع گرانی هست، اگر صف نان طولانیه، اگر مشکل جاره، اگر مدرسه ها مناسب نیستن، وضع آموزشیش به خاطر وجود افغانستانی است. خب اینا غلطه طبیعتاً. ما میدونیم که قبل از اینکه این موج جدید مهاجرت افغانستانی‌های گریخته از سرکوب و آزار و نابودی که طالبان به وجود آورده به ایران باشه، در ایران دشواری اقتصادی و تورم و گرفتاری‌های مرتبط با مسکن و آموزش و امنیت به طور خیلی وسیعی گزارش شده بود. به این ترتیب اون چه که هست اراده حکومتی هست که میخواد تقصیرها رو گردن یک دشمن خارجی بندازه و اینجا این دشمن خارجی عامل مسبب این وضعیت افغانستانی های مهاجر و پناهجو معرفی میشن. از اون طرف شماری هم که به خاطر دیدگاه های در واقع افراطی که دارن که در چارچوب نژاد پرستی فرهنگی به لحاظ تئوری قابل توضیح هست، دنبال این میگردن که اون ترس و هراس درونی خودشون رو متوجه یک عامل خارجی بکنن، با انکار و تحقیر و تخفیف اون در واقع به یک معنا خودشون رو به لحاظ روحی و درونی التیام بدن. و خب متاسفانه اینها شمارشون رسانه دارن. ما میدونیم که کسی هست که مثلا رسانی رو منتشر میکنه به صورت آنلاین یا کاغذی، در این تبل میدمه اخبار نادرست که میاد، حکومت اراده‌ای برای در واقع برخورد با اخبار نادرست نداره و عملا این وضعیت تشدید میشه و این خطرناکه. خطرناک به این معنا که یک هیولاسازی از شهروندان افغانستانی بی پناه و بی گناه میشه که سرکوبشون رو آسان‌تر میکنه و این واقعا نگران کننده است. ممنونم از تو. همکارم شاهد علوی در واشنگتن دی سی. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. همونطور که کمی پیشتر هم دیدید جی دی ونس معاون دونالد ترامپ در پنسیلوانیا داره صحبت میکنه. اجازه بدید برنامه رو با تصاویر زنده همین سخنرانی او در ویلیامزپورت پنسیلوانیا به پایان ببریم. And when we talk about securing the southern border, the Democrats talk a whole big game about compassion. Well, compassion starts for American leaders with American citizens.